مسئله 1.25. توی این مسئله میگه یک پدال داریم که نیروی 750 نیوتن اینجا داره بهش وارد میشه و در قسمت آ یا الف میگه قطر پین سی رو پیدا بکنید به شرطی که تنش مجاز برشی پین سی باشه 40 مگاپاسکال. خب اول بریم قسمت الف رو حل بکنیم. برای اینکه قطر پین سی رو حساب کنیم بایستی اول بفهمیم به پین سی چه نیرویی وارد میشه. خب برای این منظور میام من پدال رو تحلیل استاتیکی میکنم، یعنی میگم اینجا یه دونه سی وای داریم، یه دونه سی ایکس داریم، اینجا هم نیروی 750 نیوتن داریم، اینجا هم یه دونه پی بی داریم. خب من ابتدا حول سی گشتاور میگیرم تا پی بی رو پیدا بکنم. سیگما ام حول سی برابر با 0 میشه 750 نیوتن ضرب در بازوش که هست 300 میلیمتر ضرب در 300 برابر با پی بی ضرب در بازوش که هست 125. خب میتونم پی بی رو از این رابطه حساب کنم. حسابش کنم مقدارش رو 750 ضرب در 300 تقسیم بر 125 میشود 1800 نیوتن. خب حالا اگر توی این جهت توجه بکنید، اگر ما بیایم سیگما اف ایکس برابر با 0 بنویسیم متوجه میشیم که سی ایکس بایستی با پی بی برابر باشه در جهت ایکس. پس سی ایکس برابر هست با پی بی که هست 1800 نیوتن. و اگر سیگما اف وای مساویه با 0 بنویسیم میبینیم که 750 هم با این سی وای بایستی برابر باشه. پس سی وای میشود 750 نیوتن. خب اف سی یا نیرویی که تو پین سی هست میشه رادیکال 1800 به توان 2 به اضافه 750 به توان 2. این رو حسابش بکنیم. 1800 به توان 2 به اضافه 750 به توان 2 رادیکال هم ازش بگیریم میشود 1950 نیوتن. پس به پین سی داره 1950 نیوتن وارد میشه. خب من این رو اینجا بنویسم. پس اف سی هست 1950 نیوتن. خب حالا بریم سراغ قسمت الف. پین سی رو اگر بخوایم قطرش رو پیدا بکنیم، خب رابطمون هست تau برابر با نیرو به سطح مقطع. خب نیرو تو پین سی هست 1950 تا سطح مقطع توی پین سی دایره داریم میشود مساحتش پی دی دو چهارم پی آر دو میتونیم بنویسیم، پی دی دو چهارم هم میتونیم بنویسیم. پی دی دو چهارم اگر بنویسیم دور در دور نزدیک در نزدیک چهارش میره توی صورت. خب پی دی دو چهارم یه ضرب در 2 هم میخواد به خاطر اینکه تو پین سی ما 2 تا سطح مقطع برش داریم، پین از 2 طرف بایستی ببره، پس ضرب در 2 هم لازم داره. خب تنش تحملی تو پین سی هم 40 مگاپاسکاله. 40 ضرب در 10 به توان 6. از این رابطه میتونیم مقدار دی رو به دست بیاریم. فقط فراموش نکنیم که دی الان توی مخرجه و توان 2 داره. خب مقدار رو حساب کنیم. 1950 ضرب در 4 تقسیم بر 2 تقسیم بر 3 و 14 تقسیم بر 40 مگاپاسکال و ازش ضمناً بایستی رادیکال هم بگیریم. رادیکالش رو اگر حساب کنیم می شود 5.57 ضرب در 10 به توان منهای 3 متر، چون من اعداد رو بر حسب نیوتن و پاسکال گذاشتم. اگه ضرب در هزارش بکنیم میشه 5.57 میلی متر. این میشه قسمت الف مسئله. خب قسمت ب میگه که تنش تکیه‌گاهی یا تنش لهیدگی رو توی پین سی برای پدال حساب کنیم. خب برای پدال اگر بخوایم تنش تکیه‌گاهی رو حساب کنیم میشه سیگما برابر با نیرو به سطح مقطع. نیرو رو تو پین سی داریم، مقدارش از 1950 نیوتن. سطح مقطع پین سی هم سطح مقطع تصویر شده رو بایستی برای پدال در نظر بگیریم. خب قطر پین سی رو در آوردیم 5.57، پس 5/57 ضرب در ضخامت پدال رو اینجا توی سوال داده 9 میلیمتر ضرب در 10 به توان منهای 6 هم میذارم برای اینکه تبدیلش بکنم به متر. خب میشه 1950 تقسیم بر 5.57 ضرب در 9 ضرب در 10 به توان منهای 6. مقدار تنشش میشه 38 و تقریبا 9 مگاپاسکال. این قسمت ب مسئله. قسمت سی میگه تنش تکیه‌گاهی رو برای هر ساپورتی یا برای هر قسمتی برای ساپورت های پین سی پیدا بکنید.
پس همون تنش تکیه‌گاهی رو این دفعه میخواد برای پین سی حساب کنه، برای این تکیه‌گاه ها. خب برای تکیه‌گاه ها وقتی میخواد حساب کنه میشه سیگما برابر با پی به آ. خب نیرو رو داریم همون 1950. تکیه‌گاه ها عملا 2 تا هست، پس 2 تا مساحت باید بذارم. قطر پین رو داریم 5 و 57 ضرب در، دقت کنید که داریم مساحت تصویر شده رو میذاریم، ضخامت هر تیکه‌ای رو هم داریم 5 میلیمتر ضرب در 5 میلیمتر 10 به توان 6 هم میذارم برای اینکه تبدیل بشه به متر. میشه 1950 تقسیم بر پرانتز باز 2 ضرب در 5 و 57 ضرب در 5 ضرب در 1 ای منهای 6 یا 5 ای منهای 6 فرقی نداره. مقدارش میشه تقریبا 35 مگا پاسکال. تنش تکیه‌گاهی یا تنش لهیدگی توی ساپورت ها یا تکیه‌گاه پین سی.